شرکت آلمانی روزهای فناوری برگزار کرد، نه برای تبلیغ دستگاهاش، بلکه برای نشون دادن راه‌حل‌های تولیدی خفن برای ساخت هواپیما و توربین. مدیران تولید از سراسر دنیا ریخته بودن اونجا، چون سفارشات هواپیماسازی خیلی زیاده و باید سریعتر و کارآمدتر بشن. ماشینالات جدیدی رونمایی شدن که کاملا خودکار کار میکنن، بدون نیاز به اپراتور در شیفت شب، و نرم افزاری معرفی شد که مثل چشم عمل میکنه و اگه دستگاه موقع کار بخواد تصادف کنه سریعا متوقفش میکنه. ترکیب هوشمندانه CNC، رباتیک و دیجیتال سازی باعث میشه تولید قطعات هواپیما چندین برابر سریعتر، دقیقتر و با صرفه‌جویی بالا انجام بشه.